سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بچه‌ها توی این ویدیو خیلی میخوام سریع راجع به اضافه کردن توکن های در واقع کاستوم و در واقع ایمپورت توکن باتون صحبت کنم. خیلی کامنت داده بودین که در واقع توی ویدیوی اول گورلی من از روی قسمتی که باید توکن های لینک اضافه بشه به تراسپرنت در واقع پریدم. البته تعمدی در کار نبود و تصمیم گرفتم یه ویدیو بسازم و بهتون یاد بدم که در کل چجوری توکن ها رو اضافه بکنید به متاماسک. بچه ببینید این گزینه ایمپورت توکن در تمام حالت ها بر تمام شبکه ها یه طوره. من دو تاشو براتون میگم دیگه، خودتون بست بدین به حالت های مختلف. ببینید نگاه کنید، اول که ما میایم اینجا کانکت میکنیم متاماسکمون رو و همونجور که بهتون گفتم بچه الان ببینید ما توی شبکه باید بریم توی یه شبکه‌ای که دو تا توکن بهمون بده. مثلا میریم توی پالیگون. خب این شبکه هم لینک میده هم ماتیک میده. خب I'm human رو میزنید، پازل رو حل میکنید. برای همه شبکه ها تو همه بلاک چین ها یه طور هستش. حالا من دو تا در واقع دو حالتش رو براتون توضیح میدم. ببینید ماتیک میده و لینک میده. خب ببینید یه هش اینجا برای لینک هست، درسته؟ اجازه بدید تا تراکنش کلا انجام بشه. باید صبر کنید تا این تیک آخرش هم بچه بخوره. این هم نکته مهمیه تو این در واقع مرحله. خب ببینید نگاه کنید، برای اینکه لینک رو اضافه کنید، ماتیک خودش در واقع عرض اول شبکه است دیگه. ماتیک رو میخواید، لینک رو میخواید اضافه کنید، روی هش کلیک میکنید، این به صورت اتوماتیک میره توی در واقع اکسپلور اون بلاک چین. چند لحظه صبر کنید تا هدایت بشید اونجا. ببینید توی این در واقع صفحه‌ای که اطلاعات ترانزکشن شما رو میاره، اینجا می نویسه که آقا این توکن 20 تا چین لینک بوده دیگه. شما به این که روی این که کلیک کنید میره داخل یه صفحه دیگه که صفحه اصلی توکن چین لینک توکن است. شما میتونید از آدرس بار اکسپلور هم حتی در واقع سرچش بکنید. خب تو قسمت کانترکت، یعنی آدرس قرارداد هوشمندش رو کپی میکنید، متاماسک رو میارین کپی پیست میکنید. ببینید اینجا خودش میاره 20 تا دارم الان بهم داد و اد میکنیم به متاماسک. الان هم ماتیک من اومده هم لینک من اومده. حالا برای مثال توی اتریوم گورلی یا توی سپولینا بریم. بچه اینو سویچ باید بکنه. من بعد میخوام برم توی سپولینا بهتون یاد بدم. خب اینجا هم لینک میده و اتر خود شبکه سپولینا. گفتم که این احتیاج به توییتر داره. وریفاین میکنید بچه ها. ماشین ها رو باید انتخاب کنیم اینجا و ریکوست سند رو میزنید. خب منتظر میشید تا تراکنش انجام بشه. میتونید هم اینو توی صفحه دیگه باز کنید.
ببینید سپولینا اترسکن.io میره توی اکسپلور اون در واقع شبکه. ببینید آدرس چین لینک رو اینجا کانترکت هوشمند شما احتیاج داریم، روش کلیک میکنیم، منتظر میشیم تا باز بشه که آدرس کانترکت شما رو کپی پیست کنیم. خب اینه کپی میکنیم آدرس کانترکت رو، میایم داخل جا پیست میکنیم، چند لحظه میایستیم، اسم لینک رو میاره، اد کاستوم، ایمپورت توکن و لینک اضافه میشه. ببین برای تمام توکن ها شما میتونید این کار رو انجام بدین. از سوی خود تراس والت هم میشه، وقتی که تراس والت رو ببخشید متامسک هم میشه. وقتی که متامسک رو باز میکنی این 3 نقطه رو میزنید، مستقیم میرید داخل اکسپلور. خب بچه اینجا 2 تا حالت داره. یکی که اینجایی که سرچ میکنید شما مثلا مینویسین لینک یا حالا هرچی، این یا میاره اینجا یا بعضی وقتا اسمش یکم بالا پایین داره نمیاره. تو این حالت اگه براتون پیش اومد راه حلش اینه که شما آدرس کیف پولتون رو کپی میکنید، این دفعه آدرس کیف پولتون رو بزنید، متوجهین؟ بعد توی داراییاتون رو میاره دیگه، درسته؟ اینجا میاید تو داراییاتون روش کلیک میکنید، آدرس کانترکت رو کپی میکنید و همون کار رو تکرار میکنید. گفتم که بهتون بچه برای تمام شبکه ها و توی تمام حالت ها میتونید اینجوری آدرس توکن های اضافی تر رو، توکن های کاستوم رو اینجوری ایمپورت کنید. امیدوارم که استفاده کرده باشید. موفق و پیروز باشید.